رستم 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 ما خسته بود، چشماشو هم بسته بود، وسط دشتی بزرگ ولو و وارسته بود. خور و پف میکرد خیلی شدید، صداش به ابرا میرسید. یه اومد یه اژدها از لابلای تاریکی ها. اژدها خیلی گنده بود، وحشی و درنده بود. دود میومد از تو دماغ مثل فتیله یه چراغ. بیچاره پری دست رستم رو کشید، چه زد یالا پاشو اژدها اینجا رسید. رستم رستم پرید از تو خواب، گیج و ویج و بی اعصاب. اژدها شد یهو ناپدید، رفتش پشت سراب عجیب. رستم داد زد سر اسب، چیه چته شدی مست؟ چرا بیدارم کردی تو؟ مگه میخوای بمیری؟ رو تکون خواب تو چش رستم پاشون. رستم یه قاطی کرد، گرزشو بالا پایین کرد. گره زد دست و بالش، چنان کوبید تو یالش که بد جور شدش حالش. گرفت سر اژدها، گره زد یال و بالش. اژدها داد زده، آخ خدا شکست همه دنده ها. شمشیر رو بر بالا بالا، زجر دادش بال و یالا. اژدها شدش ناپدید، دنیا دیگه روشو ندید. رستم